اسپوکن تیوتوریال در Using this keyboard در جاوا خوش آمدید. در این برنامه این موارد را یاد میگیریم. در مورد کلیدواژه this، استفاده از کلیدواژه this با فیلدز، استفاده از کلیدواژه this برای زنجیره‌ای کردن constructors. در اینجا ما از Ubuntu version 11.10، JDK 1.6، Eclipse 3.7.0 استفاده می‌کنیم. برای این برنامه شما باید بدانید که چگونه کانستراکتور در جاوا را با استفاده از اکلیپس ایجاد کنید. اگر نه برای برنامه‌های مربوطه به وبسایت نشان داده شده مراجعه کنید. حالا استفاده از کلیدواژه this را می‌بینیم. در کانستراکتور که this یک مرجع برای آبجکت فعلی میباشد. ما می‌توانیم به هر عنصر از آبجکت فعلی را در کانستراکتور با استفاده از this مراجعه کنیم. ما حالا استفاده از کلیدواژه this با فیلدز را می‌بینیم. کلیدواژه this به ما کمک می‌کند که از مغایرت نام جلوگیری کنیم. ما همچنین مثالی را اینجا می‌بینیم. برای آن اکلیپس را باز می‌کنیم. Student class را که در برنامه قبلی ایجاد کرده ایم را باز کنید. Default constructor را کامنت دهید. کانستراکتور با یک پارامتر را کامنت دهید. همچنین کد برای ایجاد دو آبجکت اول را کامنت دهید. حالا به Parameterized Constructor توجه کنید. the_roll_number و the_name که آرگومنت هایی هستند که به کانستراکتور پاس شده‌اند. roll_number و name که متغیرهای اینستنس می باشند. حالا من آرگومنت را به خود roll_number و name تغییر می دهم. پس داخل کانستراکتور ما اینها را داریم. roll_number مساوی roll_number و name مساوی name. حالا فایل را سیو و ران کنید. پس کنترل S و کنترل F11 را فشار دهید. ما این خروجی را به دست می آوریم. I am a parameterized constructor 0 null. حالا به کد برگردید. ما دو تذکر در کد را می‌بینیم. ماوس را روی نماد تذکر حرکت دهید. ما می‌بینیم که the assignment to the variable roll_number has no effect و the assignment to the variable name has no effect. چون در کانستراکتور roll_number و name متغیرهای لوکال هستند. لوکال variable متغیرهایی هستند که داخل متد یا بلاک قابل دسترس هستند. اینجا roll_number و name با 11 و راجو شروع می شوند چون ما مقادیر 11 و راجو را در کانستراکتور پاس کرده ایم. اما وقتی که آنها به خارج از کانستراکتور بیایند قابل دسترس نمی باشند. پس roll_number و name که ما می‌دانیم متغیرهای اینستنس هستند. آنها از قبل وقتی که آبجکت ایجاد شده است با 0 و null شروع شدند. پس ما خروجی 0 و null را به دست می‌آوریم. حالا تغییر کوچکی در داخل کانستراکتور می‌دهیم. پس this.roll_number مساوی roll_number را تایپ کنید و this.name مساوی name. حالا فایل را سیو و ران کنید. پس کنترل S و کنترل F11 را فشار دهید. این خروجی را به دست می آوریم. I am a parameterized constructor 11 و راجو. چون
this.roll_number و this.name به متغیرهای اینستنس که roll_number و name است اشاره می کنند. اینجا roll_number و name آرگومنت هایی هستند که به متد پاس شدند. برای جلوگیری از مغایرت بین متغیرهای لوکال و اینستنس ما از کلیدواژه this استفاده می کنیم. حالا ما استفاده از کلیدواژه this برای زنجیره‌ای کردن کانستراکتور را می بینیم. ما می توانیم از کلیدواژه this داخل کانستراکتور برای خواندن دیگری استفاده کنیم. کانستراکتورز باید در یک کلاس باشند. به این explicit constructor invocation گفته می شود. به student کلاس که قبلا ایجاد کرده ایم برمیگردیم. حالا کامنت ها را حذف کنید. حالا آن قسمت برای دادن مقادیر instance variables در دو کنستراکتور اول را کامنت دهید. سپس آن قسمتی که آبجکت های دوم و سوم را ایجاد می کند را کامنت دهید. ابتدا به کانستراکتور بدون پارامتر می آییم. بعد از آکولات this بین کروشه 11 و سمیکولن را تایپ کنید. در کانستراکتور دوم this بین کروشه 11 کاما بین دابل کوتس راجو سمیکولن را تایپ کنید. حالا فایل را سیو و ران کنید. کنترل S و کنترل F11 را فشار دهید. این خروجی را به دست می آوریم. I am parameterized constructor. I am a constructor with a single parameter. I am default constructor 11 و راجو. حالا خروجی را توضیح می دهم. وقتی که آبجکت ایجاد می شود، کانستراکتور خوانده می شود. کانستراکتور در اینجا آرگومنت کانستراکتور می باشد. کنترل به خط اول در کانستراکتور می آید. این با دستور this بین کروشه 11 برخورد می کند. پس این کانستراکتور که یک اینتیجر آرگومنت را قبول می کند را می خواند. پس کنترل به this بین کروشه 11 کاما راجو می آید. پس این کانستراکتور که one integer و one string را قبول می کند را می خواند. و این کانستراکتور اجرا می شود و ما خروجی I am a parameterized constructor را به دست می آوریم. حالا متغیرهای اینستنس با 11 و راجو که ما پاس کرده ایم شروع می شوند. حالا کنترل به calling constructor برمیگردد. پس کانستراکتور دوم اجرا می شود. ما خروجی I am constructor with a single parameter را به دست می آوریم. پس کنترل به کانستراکتور اول می رود و آن را اجرا می کند. ما خروجی I am a default constructor را به دست می آوریم. پس student detail method اجرا می شود. ما 11 و راجو را به دست می آوریم. حالا تغییر کوچکی می دهم و this statement را به قسمت آخر کانستراکتور ببرید.
ما اشتباه کامپایلر را می‌بینیم. ماوس را روی نماد اشتباه حرکت دهید. ما این اشتباه را می‌بینیم. Constructor call must be the first statement in a constructor. پس ما باید آن را به خط اول در کنستراکتور ببریم. پس آن را در خط اول در کنستراکتور قرار دهید. می‌بینیم که اشتباه برطرف شده است. پس در این برنامه این موارد را یاد گرفتیم. استفاده کلیدواژه this با fields. استفاده از کلیدواژه this برای زنجیره‌ای کردن constructors. چگونه کلیدواژه this باید در کنستراکتور استفاده شود؟ برای ارزیابی خود در employee کلاس که قبلا ایجاد کرده ایم، یک کنستراکتور با 2 پارامتر را ایجاد کنید. از کلیدواژه this برای شروع کردن instance variables استفاده کنید. همچنین یک کنستراکتور با 1 و بدون پارامتر را ایجاد کنید. سعی کنید که با استفاده از this همانطور که توضیح داده شد، کنستراکتورز را زنجیره‌ای کنید. برای دانستن بیشتر اسپوکن تیوتوریال پروژکت ویدیو را در لینک زیر ببینید. این خلاصه پروژه می باشد. اگر پهنای باند خوبی ندارید ابتدا دانلود و سپس مشاهده کنید. تیم این پروژه کارگاه آموزشی استفاده از اسپوکن تیوتوریال ارائه می‌دهد و به کسانی که آزمون آنلاین را قبول شوند گواهینامه می‌دهد. برای جزئیات لطفاً به contact@spoken-tutorial.org ایمیل بفرستید. اسپوکن تیوتوریال پروژکت بخشی از پروژه تاک تو تیچر می باشد که تحت پشتیبانی نشنال میشن آن ادویکیشن از طریق ICT توسط MHRD دولت هند می باشد. اطلاعات بیشتر در لینک spoken-tutorial.org/nmeict در دسترس می باشد. به پایان برنامه رسیده این ترجمه و صداگذاری شبنم اقبال خان با تشکر از شما.